هممون تا حالا هم نقشه جهان رو دیدیم، هم مدل کره زمین. یک دو سه. سر زنگ جغرافیا هم احتمالاً حسابی باشون کار میکردیم، ولی یه واقعیتی وجود داره، اونم اینه که تمام نقشه های جهان اشتباه هم. جالب نیست؟ این ویدیو رو باید تا آخر ببینید تا درکت از جغرافی رو کامل بریزم به هم. من بهسادم و اینجا زومیت. از این سب ویدیوها تا حالا کم نساختیم، بازم میسازیم، پس چنل رو سابسکرایب داشته باش تا ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندید. دم شما. بله، تمام نقشه های دو بعدی که تا حالا دیدین یه جاییشون مشکل داره. اصلا چجوری یه نقشه مسطح میتونه زمین گرد رو دقیق نشون بده؟ یکی از استادای دانشگاه به اسم ماتیو ادنی میگه که همه نقشه ها تا اندازه ای دوچار انحرافن. در واقع این وسط به یه موردی بستگی داره، اینکه میخواید اشکال دقیقاً مثل چیزی باشن که در کره به نظر میرسن یا اندازه براتون مهمتره. به طور کلی رعایت اندازه ها مهمتره، اما معمولاً به دلایل زیباشناسی مورد اول رعایت میشه. دقیقاً همین داستان زیبایی شناسی و عدم توانایی ما توی نشون دادن اجسام سه‌بعدی روی تصویر دوبعدیه که باعث این مشکل شده. اصلا یه کاری کنیم، آقا من کره زمینه رو من میخوام بزنم پارش بکنم، ببینیم که از این کره ما میتونیم یه مستطیل بی‌نقص در بیاریم، اصلا ببینیم شدنیه یا نه. آقا نظرتون چیه؟ بذار من چاقوم رو اجازه بدید اعمال بکنم. یک دو سه. آقا بالاخره من کاردستیمو درست کردم و خب همینطور که دارید می‌بینید اصلا همچین چیزی شدنی نیست. اصلا سالها پیشم آقای کارل فردریش گاس که به شاهزاده ریاضیات هم معروفه گفت بابا این کارو نکنید، اصلا همچین چیزی امکان پذیر نیست. ما واقعا مثلا بیکاری می‌شستیم همچین کاری کردیم و خلاصه ببینیم که آقا همچین چیزی شدنی نیست. ولی الان شاید بپرسید که مثلا چیکار باید کرد، الان مثلا راهکار چیه بالاخره؟ سال 1569 بود که یه جغرافیدان و نقشه‌نگار فلاندری به اسم جراردوس مرکاتور نقشه مرکاتور رو ترسیم کرد، همون نقشه پرکاربردی که هممون باهاش سر و کار داریم. بچه‌ها حتی گوگل مپ هم داره از همین استفاده میکنه. خوبی نقشه مرکاتور این بود که شکل کشورها و قاره‌ها درست بود، اما این نقشه نقشه قدیمی بچه خالی از مشکل نیست. در واقع به خاطر فرم ترسیمش انحراف‌های مساحتی زیادی تو بعضی از نقاطش دیده میشه. به نظرم بریم مثلا کامل‌تر براتون رو توضیح بدم. دانشمندا اومدن گفتن بیایم از روش پرتو افکنی استفاده کنیم. البته همین روش خودش زیرمجموعه‌ای داره که هر کدوم یه مدل نقشه تولید کردن. ولی برای مثال براتون پرتو افکنی استوانه‌ای رو توضیح میدم تا بیاید با کلیتش آشنا بشید. فرض کنید یه برگر رو به شکل استوانه‌ای دور مدل کره زمین قرار میدیم. بعد هر چی روی کره زمین بود رو تو برگه میکشیم، آخرش هم کاغذ رو باز میکنیم. نقشه ما آماده است. مشکل اینجاست که این پرتو افکنی باعث ایجاد نقشه‌های متفاوتی شد. برای مثال نقشه مرکاتوری نمونه کلاسیک و از نوع کانفورمال هستش و توی اون دایره ها به خطهای صاف تبدیل شدن. توی کره زمین خطوط موازی فاصله های برابر دارن، اما توی نقشه مرکاتور اینجوری نیست. به همین دلیله که یه سری بخش ها توی نقشه نسبت به واقعیت بزرگتر شدن و یه سری نواحی کوچکتر. مثلا گرینلند، اروپا، آفریقا و هند اندازه های متفاوتی نسبت به واقعیت دارن. در واقع گرینلند و اروپا بزرگتر از اندازه واقعی و آفریقا و هند کوچکتر از اندازه واقعی به تصویر در اومدن. تصور کنید گرینلند و آفریقا روی نقشه مرکاتور از نظر اندازه یکسانن، ولی آفریقا تو جهان واقعی بچه 14 برابر بزرگتره. باور نمیکنید؟ بهتون ثابت میکنم. فقط قبلش بازم بهتون میگم که آقا از این سگ ویدیو ما بازم ساختیم، قبلا ساختیم، بازم میسازیم. حتما چنل سابسکرایب داشته باشید. دمتون گرم. بریم سراغ کارمون. بچه‌ها یه سایتی هست، من اینجا روی آیپد بهتون نشون بدم، به اسم truesize.com. وقتی که بازش بکنید نقشه‌ای که حالا میبینیم همون نقشه‌ای که ما باهاش آشنا هستیم. برای مثال من الان ایران رو انتخاب میکنم، اینجا این گوشه بالا سمت چپم میتونم اون کشوری که میخوام رو انتخاب بکنم تا سلکتش بکنه که بتونم ببینم. بعد میام اینجا گرینلند هم انتخاب میکنم، اصلا روسیه هم به نظرم بزنیم بد نمیشه. اینم گرینلند، بیایم روسیه رو هم بزنیم، سه تاشو کنار هم داشته باشیم. راشا رو من سرچ بکنم،
اینم از روسیه. خب الان شما توی این زاویه که الان من دارم نگاه میکنم، این تصویری که میبینید انقدر روسیه بزرگه که اصلا میتونه ادعا بکنه اصلا این آژ کلیش واس ماست، ولی اینجوری ها نیست. شما الان ایرانو ور میداری میبری کنار روسیه، بعد میبینی که مقیاس تغییر میکنه. بعد همین گرینلندی که شما نگاه میکنی میبینی که چقدر بزرگه، مثلا نسبت به ایران بزرگتره. ولی وقتی ایران رو ور میداری، اگه اجازه بدن ما روسیه رو جابجا نکنیم ممنون میشیم، ایران رو ور میداری بری کنار گرینلند، میبینی که نه تقریبا ابعادا یه جورای انگاری نزدیک به همه. پس اون چیزی که شما تو نگاه اول میبینید روی یک نقشه دو بعدی ابعادها متفاوته با اون چیزی که در واقعیت وجود داره. مثلا داخل کره ما ابعاد رو نزدیک به واقعیت میبینیم. مثلا الان همین گرینلند رو که من دارم داخل کره زمین که اینجا دارم میبینمش متفاوته نسبت به اون چیزی که داخل یک سطح دو بعدی دارم میبینم و به واقعیت نزدیکتره. بچه‌ها حالا یه چیزی هم شاید براتون سوال باشه، مثلا داخل گوگل مپ شما یه مبدا و مقصدی رو میزنید، نمیدونم مثلا از تهران میخواید برید چه میدونم تهران مثلا روسیه، یه کشوری که اینقدر مثلا ابعادش توی نگاه اول بزرگتر از ایرانه، آیا گوگل مپ که مثلا میگه نمیدونم اند کیلومتر فاصله داریم داره ابعاد درستی رو ما میده، داره فاصله درستی رو ما میده؟ بله دقیقاً داره فاصله درستی رو میده، به خاطر اینکه گوگل مپ میاد نرم افزاری با توجه به اینکه حالا کجای نقشه هستیم مقیاس ها رو متفاوت میزنه و در واقع تغییر میکنه. الان شما نگاه کنید این گوشه نقشه رو الان پایین سمت راست رو اگر نگاه بکنید، هر انقدری رو داخل نقشه داره به من میگه که 200 کیلومتره. اگر من به سمت قطب که برم مقیاس تغییر میکنه و حالا من یک کوچولو فقط کافیه که زوم و آوت کنم که ببینید دقیقا الان مقیاس شده 50 کیلومتر، یعنی با یک فاصله خیلی میشه گفت مثلا تقریبا خیلی نزدیکی مقیاس مثلا سمت ایران که در واقع بالاتر هست نسبت به قطب 200 کیلومتر بود، ولی به سمت قطب که اومدیم شده هر 50 کیلومتر. پس اون فاصله که داریم میزنیم در واقع اون فاصله که به ما میده دقیقا حساب شده و درسته، چون نرم افزاری میاد مقیاس ها رو با توجه به کجای نقشه هستیم خودش اصلاح میکنه. نقشه گال پیترز یکی از جایگزین های نقشه مرکاتور هستش که توی دهه های 1970 و 80 معروف شد. این نقشه نسبت هاش درسته ولی ظاهرش زشته، با اینکه تمام نواحی بر اساس اندازه صحیح نمایش داده شده، اکثر خشکی ها دچار انحراف شدن و حالتی کشیده پیدا کردن. نقشه وینکل تریپل که تو سال 1921 طراحی شد نقشه منتخب انجمن ملی جغرافی است، ولی این نقشه هم مشکلات انحراف خصوصا تو اقیانوس آرام رو داره، جوری که این اقیانوس روی نقشه وسیع تر از حد واقعی به نظر میرسه. البته همون هم مشکلاتی داره، در واقع تو این نقشه هم انحراف های کمی دیده میشه ولی به خاطر مدل خاص ترسیمش خیلی کمترن. نقشه های مختلف دیگه هم کشیده شدن تو طول زمان ولی یه مشکل اساسی نمیذاره که هیچ کدوم کاملا شبیه واقعیت باشن و اون مشکل همونطور که اول ویدیو گفتیم اینه که نمیشه به صورت بی‌نقص زمین سه بعدی رو روی یک برگه دو بعدی کشیدش. همین دو سال پیش تو سال 2021 اختر فیزیکدان ها اومدن یه نقشه با نوع طراحی خاص ترسیم کردن که الان به عنوان دقیق‌ترین نقشه موجود از زمین شناخته میشه. در واقع این نقشه شامل دو تا نقشه پنکیکیه که هر کدوم یه سمت کره زمین رو نشون میدن. اگه به این موضوع علاقه‌مندید بچه‌ها میتونید برید و مدل‌های دیگه نقشه که با روش پرتو افکنی از زمین ترسیم شده رو ببینید. یه کتابخونه کامل از اونا وجود داره که هر کدوم با روش خاص خودش ترسیم شده. دانشمندا سالا هستش که دارن روی این مسئله کار میکنن. خیلی خوب رسیدیم به آخر ویدیو. نظرتون راجع به این سبک ویدیوها چیه؟ هر نظر هر کامنتی دارید جاش داخل کامنت هاست بنویسید و ما اونا رو با عشق میخونیم. دمتون گرم، مراقب خودتون باشید، حرف دیگه نمیمونه و خیلی مخلصیم. Oh, I don't know.